من کاری نکردم. حالت خوبه آمه؟ آذرخش، من خیلی دوست دارم میمیرم. خدایا کمکم کن. تو کارت واقعا عالیه. بله که جشن گرفتن داره. یه لحظه به سلامتی احمقایی که جرأت میکنن با من رقابت کنن. پس بزن. اصیل با کی اومد سر میزشون؟ با کی؟ با آیلین. اون دیگه کیه؟ زنی که پسرتون وقتی حامله بودم باهاش بهم خیانت کرد. در این کار کرد، خواست منو تحت فشار بذاره. چرا این نمیفهمی؟ بسه. جلوی دوتا بزرگتر داد میزنین میگین خفه شو. فرتون نمی کنم، اما فرکانم یه جوری نجات میدم. فاتح، دلم برات تنگ شده بود.